اینجا مرتفع ترین واحد بهره برداری نفت کشور ما ایرانه. اومدیم تأسیسات نفتی بیوحکیمه 1 حدود 1 قرن پیش شهری به اسم گچساران به خاطر پیدایش نفت توی این مکانی که الان مثل یه بیابونه تشکیل شد. این منطقه بزرگی که اینجا می‌بینید پر از خونه ها بوده و حدود 5000 نفر آدم اینجا ساکن بودن. پس اینجا سینما داشته، شهرداری داشته، امامزاده که پشت سر من داشته و نیروهای امنیتی، کلی امکانات. یک شهر کامل شامل انسان‌های عادی و کارمندان نفت اینجا حضور داشتن. یه نکته خیلی جالب در مورد این منطقه و سینماش اینه که 2 تا ورودی داشته. حالا یه سینمای کوچیک چرا 2 تا ورودی داره؟ یکی مختص مردم بوده، اون یکی مختص کارمندای نفت و می اومدن از این فضا وارد می‌شدن و سینما رو ازش استفاده می‌کرد. زمان اینجا کارمندای شرکت نفت و مردم گچساران از این پله‌ها بالا میرفتن توی سینما که بتونن فیلم‌های آلفرد هیچکاک رو در فرمان. تقریبا 100 سال پیش 1303 1304 این شهر تشکیل میشه. توی سال 318 به رونق میرسه و توی سال 336 و 338 تقریبا تخلیه میشه به دلایل مختلف. یکی این که اینجا دیگه چاهای نفت زیاد شده بوده، چاهای گاز زیاد شده بوده و جمعیت دیگه اینجا کفافشو نمیداده، امکانات لازم براشون نبوده، آب کافی نبوده، مجبور میشن میرن به مکان کنونی شهر گچساران. اینجا مرتفع ترین واحد بهره برداری نفت کشور ما ایرانه و این دلیلیه که به گچساران میگن بام نفتی ایران. ما اینجاییم سقلاتون، بلندترین تأسیسات نفتی ایران با بیشتر از 1000 متر ارتفاع از سطح دریا. اینجا رو سال 1311 تأسیس کردن. با هم دیگه 2 تا چیز رو می‌خوایم بررسی کنیم. چرا اسم اینجا شده سقلاتون و اینکه چرا اینجا رو که یه تأسیسات نفتیه توی ارتفاع 1000 متری درست کردن. اولین چیزی که می‌خوایم بررسی کنیم، چرا اینجا داخل ارتفاع 1000 متری درست شده؟ اینجا اینقدر فشار نفتش بالا بوده نیاز نداشتن پمپاژش کنن به یه جای بالایی بفرستنش، خودش می اومده. پس اومدن اینو بالا ساختن و چرا؟ چون که اینجا برای خروج نفتش باز هم نیاز به پمپاژ نداشته باشه. اینجا تنها جاییه که به این پمپاژ نیاز نداره. چرا اسم اینجا شده سقلاتون؟ به خاطر اینکه اینجا 3 تا قلات داشته، جاهای مرتفع رو میگفتن قلات و برعکس تصور همه به جای ته دسته‌دار اسمش باید با ته 2 نقطه باشه، سقلاتون. اومدیم تأسیسات نفتی بیوحکیمه 1 که این پایین شما دارین تصویرش رو میبینید و 20 فروردینه اما هوا اونقدر گرمه آدم احساس میکنه وسط تابستونه. در کنارش پیچ‌های خیلی زیاد و جاده نامناسبی هست برای رسیدن به این منطقه که من واقعا خودم میذارم جای کارمندان اینجا، میگم خدایا چجوری من بیامون برم، چجوری این مسیر رو تحمل کنم. من الان اومدم واقعا دچار سرگیجه شدم، نه من همه کسانی که کنارمون بودن هم همین مسئله رو داشتن. خدا میدونه تو تابستون چی دارن میکشن. من فقط میخوام یه چیزی رو بگم، دست تک به تک چه کارمندان بیوحکیمه 1 چه کل کارمندان نفت رو من میبوسم و ازشون ممنونم که مرد و مردونه توی بدترین شرایط، توی بدترین مکانها چرخ اقتصاد کشورمون رو دارن میچرخونن. دمتون گرم.